خب دارم میرم خرید لوازم نقاشی. همیشه آخر هفته ها که تعطیلم میرم کل خریدایی که لازمه برای کل هفته رو انجام میدم برای آموزشام بهتون. بعد اصلا یه جوری میرم بیرون خودم خجالت میکشم. هپلی داغون. آره خلاصه میگفتم دیگه میرم فقط خریدا رو میکنم و دیگه اصلا فقط یه چیزی میکشم تنم و میرم. اینطوری بهتون بگم. بریم امروز ببینیم که اصلا باز هست، چون تعطیل رسمیه طبق معمول هزاران تعطیل رسمی دیگه این کشور. بریم ببینیم اگه باز بود یه خورده خرط و پرت لازم دارم بخریم و دوباره برگردیم آتلیه. آینه کوچیکا داری؟ آینه کوچیک نوشته بالا داره. همون لوازم تحریریه؟ آها. یه دونه بوم 100x70 دیپ به من میدی بی زحمت؟ مرسی. خب خریدامو کردم. ببین یه کیسه کوچولو، یه کیسه کوچولوتر اون ته با یه بوم 100x70 شد 2 خورده. یه تو که پا اومدم 2 خورده. یعنی واقعا آرتیست شدن گرون در میاد براتون، ولی میارزه دیگه خروجیش. خب سلام از آتلیه. از فردای دیروز من رفتم خونه استراحت کردم دیگه، خود با خودم رسیدم موها رو صاف کردم و دیگه انرژی رو جمع کردم که امروز بیایم سراغ آموزش جدید. حالا امروز میخوام چی بهتون یاد بدم؟ این تکنیک جدیدی که خیلی ترند شده، لیپان آرت، میخوام اینو بهتون یاد بدم. البته یاد میدم که خودم بلد نیستم راستش بخواین، یعنی تا حالا این کار رو نکردم، تجربهش نکردم، ولی اینقدر توی اینستاگرام همکارا و دوستای عزیزمو میبینم که این تکنیک رو انجام میدن و چقدر قشنگ و زیبا انجام میدن، اصلا دیگه وسوسه شدم که امتحانش کنم. و همونطور که دیدین دیروز رفتم کلی وسایلش هم خریدم که امروز بیام اجراش کنم. گفتم شما هم همراه من باشین که اگه همه چی خوب پیش رفت و درست پیش رفت، شما هم آموزشش رو ببینین و توی خونه اجراش بکنین. پس با من همراه باشین. خب وسایلی که من گرفتم چیان؟ یه بوم 50x70 گرفتم، میخوام روی بوم کار کنم. من آینه گرفتم در طرح‌ها و رنگ‌های مختلف، دایره، لوزی و مثلث. حالا توی مثلا 2 سایزه بعضی از اینا. خمیر یعنی تکسچر سرامیک گرفتم. خب حالا میگم من تجربه اولمه دارم این کارو میکنم و دوست داشتم که با تکسچر سرامیک امتحان بکنم. هم با تکسچر بسکت میتونین، هم به نظر من با میکروسمنت میتونین، هم با تکسچرهای دستساز خودتون میتونین. و طبق حالا سرچی که من کردم، این هنر اصلش با خمیر اصلا کار میشه، یعنی خمیر رو میان دراز میکنن، لول میکنن و با ساعتها با دقت و ظرافت این خمیر رو شکل میدن و در واقع اون بافت ها رو ایجاد میکنن. ولی امروز من گفتم با تکسچر سرامیک امتحان کنم ببینم مثلا چه جوری میشه. اگه خوب شد شما با سرامیک میتونین انجام بدین، اگرم نه که با تکنیک های دیگه که دوستان بهتون میگن یا همون تکسچر بسکت و بقیه مدل ها.
و رنگ اکریلیک گرفتم که بعد روش میخوام بزنم. رفتم شیرینی فروشی از این قیف‌های آماده گرفتم. جالب بود، من خودم قبلا با کیسه فریزر با سختی این کارو میکردم، بعد دیدم که ببین آمادهش خیلی شیک و مجلسی توی شیرینی فروشی ها هست. گفتم بهتون بگم اگر خواستین میتونین تهیه کنین و همین بریم که اجراش کنیم. کاری هم که کردم، اول طرحمو اومدم روی کاغذ A4 اتودش رو زدم. حالا من کامل نزدم و خیلی شلخته طور زدم به نظر خودم، فقط میخواستم حدودی جاها مشخص بشه که بعد این الگو رو منتقل بکنم روی بومم. برو بریم. به نظر من سخت‌ترین مرحله این تکنیک منتقل کردن طرح روی بومتونه. یعنی برای این قسمتش وقت بذارین حسابی که با مداد درست تقسیم بندی ها رو بکنین، طرحاتون رو بکشین، بعد دیگه واسه اجرا میدونین چی کجاست و همه چی قاطی پاتی نمیشه. حتی چیدمان های آینه هاتون هم میتونین موقع اتود زدن مثل من انجام بدین که دیگه خیالتون راحت باشه همه چی سر جاشه. خب من طرحمو منتقل کردم روی بوم. همونطورم که بهتون گفتم واسه این قسمت زمان بذارین که مرتب و منظم همه چیز سر جاش قرار بگیره. دیگه مرحله بعد شما فقط میرین تو قسمت اجرایی. حالا من یه سری جاها که میبینین اینا هست، اینا رو دور آینه ها هم حتی خط کشیدم که جاها مشخص باشه، بدونم که تکسچرم رو در واقع چقدر باید کلوفتر یا نازکتر کار بکنم که تداخلی با منطقه آینم نداشته باشه. اینا رو من مشخص کردم. دیگه الان میریم وارد مرحله اجرایی کار میشیم. کار دیگه ای هم که کردم، روی یه مقوای 50x70 دیگه اون چیدمان آینه هامو تقریبی روش چیدم که بدونم چی واسه کجاست، همینو منتقل بکنم روی بومم. برای شروع که هنوز خیلی قلق کار دستمون نیست، بهتره همه چیزو مرتب و منظم بذاریم که موقع اجرا گم و گور نکنیم چی مال کجا بود. اینم از این قسمتش. بعد توی این مرحله میخوام توی همین قیفایی که بهتون نشون دادم تکسچر سرامیکم رو بریزم داخلش و شروع به کار بکنیم. قاشق قبلی شکست، توصیه میکنم از قاشق محکم برای این کار استفاده کنید. حالا سرشو به هر میزانی که میخواین قیچی میکنین. من الان نمیخوام خیلی بزرگ و کلوف باشه، یه مقدار خیلی کم سرشو قیچی میکنم به این صورت.
این باعث میشه بتونین موادتون رو کامل هل بدین تا پایین به این صورت. بعد میریم برای اجرا. اینجاش هم میتونین اینطوری بپیچونین که راحت تر باشین. هر جایی هم دیدین بین کارتون اینجوری فاصله افتاد اصلا نگران نباشین. با ابزار میتونین کاملا ادیتش کنین. قبلا هم آموزشش رو بهتون دادم. یه تیکه میذارین و اینطوری با ابزار صافش میکنین و ادیتش میکنین، چون بعدن که روش رنگ بیاد خیلی مشخص دیگه نمیشه. دستم چی شد؟ خوش شد رو دستم. بعدش حتما دستتون رو کرم بزنین و به مرور زمان پوستتون داغون میشه. ببین صادقانه بخوام بگم غلط کردم. واقعا سخت. خدا قوت به اون دوستای هنرمندی که این تخصصشونه، این سبک. واقعا برای اینکه خیلی باید ظریف کاری باشه و خیلی همه چیز توی سر جای خودش قرار بگیره. تکسچر خشک میشه، یه جاهای روون نمیاد، قطع و وصل میشه. اصلا پدرم در اومد. ولی انشالله خروجیش خوشگل باشه دیگه. بریم جلو ببینیم چه جوری میشه. ببین فر میخوره، به جای اینکه این انسان صاف بیاد بیرون فر میخوره. البته خب من خیلی با قیف چیز نیستم، مثلا کار زیاد نمی کنم، خیلی هم توش خوب نیستم واقعا. بعد یه قرص آرام بخش قبلش میخوردم که اینجوری به رعشه نیفتم. خب مرحله اول تموم شد. از ساعت 9:09 اینطورا شروع کردیم، الان ساعت 12:41. یعنی این مرحله به نظر میاد که مثلا خیلی راحته ولی خیلی کاربرد البته برای من، شاید اون کسی که حرفه این کاره سریعتر انجام بده. میذاریم کاملا خشک بشه، بعد میریم واسه مرحله رنگش. خب من رنگم هم درست کردم، این شد. بدین گونه یه چیز
قرمز زرشکی قهوه‌ای طور، قهوه‌ای که نه، همون حالت زرشکیه که این دوتا رنگ رو با هم قاطی کردم. این دوتا با هم ترکیب شدن این. طبق معمول همیشه هم که بهتون میگم رنگ رو زیاد درست کنین، دستتون نلرزه، چون وسط کارتون رنگ کم بیاد بیچاره این. بریم رنگ کنیم. بریم. خب نکته این که دست اول همونطور که میدونین همیشه یه مقدار اینجوری کر و کثیف طور هست، نگران نباشین. یه دست رو میزنیم کاملا تمام زیر و رو و این لای خمیرا و اینا رو هم بزنین که جا نیفته. از کنار و بالا و پایین و اینا همینجوری کامل نگاه کنین، چون خیلی جاها ممکنه که سفید بمونه. بعد دست دوم رو با دقت تر و تمیزتر میزنین و کامل صاف و قشنگ میشه. خب ساعت الان 3:33 است و من در 3:33 3 دست رنگ به این تابلو زدم تا اینجا اینطوری شد. باز هم میشه یک دست دیگه خورده بشه که دیگه کاملا یک دست و قشنگ بشه، ولی حالا نمیدونم، شاید ولش کنم، اگرم حوصله‌ام کشید شاید دوباره رنگ کنم، ولی فعلا میخوام دوره های کارم رو مشکی کنم. حواستون باشه که دوره های کارتون رو هیچ وقت همجوری ول نکنید. کار شما رو واقعا یک دوره تمیز بیشتر جلوه میده. برای همین من الان دوره هاش هم مشکی میکنم. اگر لازم شد یه دست دیگه هم روش زرشکی میذارم دیگه کامل خوشه. میرم خونه دنبال استراحت و بقیه ماجراها. فردا میام آینه کاریشو انجام میدم. خب صبح بخیر از فردای دیروز. بریم سراغ آینه کاری که آینه ها رو بچسبونیم. فقط یه نکته بهتون بگم که این یه پروژه واقعا چند روزه بود برای من. حالا برای منی که تا حالا تجربهش رو نداشتم، یه روز که خرید وسایل بود، یه روز طرح منتقل کردم، یه روز کار تکسچرش انجام دادم و رنگش رو زدم. امروز میخوام آینه ها رو بچسبونم. یعنی فکر نکنین که حالا یه تابلویی که 2 ساعت تموم میکنین و خلاص، بروش حسابی کار کنین. بریم که بقیه‌اش رو انجام بدیم. خب کاری که من میکنم با گوش با پشت هر تیکه آینه با چسب چوب که چسب چوب شماله برای من، یه مقدار چسب میزنم اینطوری، اینو آغشته میکنم و میمالم پشت آینه.
خیلی هم زیاد نباید بریزیم که وقتی فشار میدیم از همه طرفش نزنه بیرون. بعد میذارم روی جایی که مشخص کردم فشار میدم. منطقه خب زمان میبره تا خوشه دیگه، بعد بذاریم به همین حالت باقی بمونه. یه نکته دیگه میتونین رو خود کار هم چسب رو بزنین، ولی من ترجیحم اینه که رو پشت خود این بزنم و بعد بذارم روی کار. خب بالاخره تموم شد و خروجی شد به همین زیبایی. یه خورم از نزدیک بیارم که ببینید. خیلی به نظر من تکنیک زیبا و قشنگیه. حتما توی خونه امتحان کنین. درسته که یه خورده برای شروع ممکنه براتون سخت باشه، ولی به نظر من واقعا تکنیک قشنگه و داشتم فکر میکردم اگه تو ابعاد بزرگتر کار بشه که دیگه اصلا فوق العاده، واقعا زیباست. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه این آموزش. اگر که دوست داشتین ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال رو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.